رمضان که میشه بخیر 17.5 دقیقه تراویح است. اگر کسی بگه که تراویح تو صحیح نیست، میگه 500 سال مولا نبود، مذهب ما این نیست که 17.5 دقیقه بخوانی، اصلش این نیست. در رکوع یک دوره سبحان ربی العظیم گفته مولا امام بلند است، در سجده یک دوره سبحان ربی الاعلی میگی بلند است. با آواز بلند بگین که می رقم هستونید بلند بگونی. پس این راه حلش چیزی جهالت است. چی هستی؟ قرآنی که به خاطر کشیدن ملت ها از دریای جهالت به نور علم وظیفه گرفته بود، اونم قرآن امروز به می حالت پیش میره. یک بیچاره شاگرد ما در رمضان خانهشان میره 50 دقیقه تراویح میتن، از پدرش شروع در جان جمله کردن که تو چی کار هستی؟ تو رفتی پیش مولا عبدالقاهر وابی شدی، علم نو دم آوردی، دینی نو دم آوردی، همین خصال ما در 20 دقیقه خواندیم، مال تو در ما 50 دقیقه میخوانی. اینال من یک مثال شما را میتم شما میفهمین. میگم که برادر جان لطف کنین نانی گرم است بگیرین. آواز بلند چی گفتم؟ صورت دومش بگی همین دو با هم برابر است؟ در حالی که او هم بگی رسیم، لیکن دمون نفس تلفظش فرق شد. برادر جان همین موبایل پیشتان باشه من میم بچه بگیر موبایل. خفه میشه، جنگ میکنه نمیکنه. ها مولا امام صاحب ماشش پوره شده، یک مقتدی میاره که جناب امام صاحب کمی ما کلان شما معذرت میخوایم، روزگار خراب است، همین پیسه که بگیرین صاحب میکنه 5000 احترام. یکی دیگه اومده 50000 دستش مولا صاحب هر روز پیسه بگیر. چقدر زورت میته نمیته. در حالی از پیشنگی که 5000 بود خوش شدی نشدی؟ از همین 50000 خفه شدی نشدی؟ خفه شدی یا نه؟ پس نمیخواندن یا کنه بده کنه سنی صراط بگی این رقمی است. پس معنیش این نیست. تو میخوام یک حالت است، یک رقم جنجال است. الیاذ بالله ثم الیاذ بالله ثم الیاذ بالله. باز حافظ صاحب از من خفه نشو که به ما توهین کردی. ما عمر خدا وقف کردیم به دفاع از عالم حافظ مدرسه شعائر دین. وقف عمر ما بر است، به خاطر که تو در پیش خدا مسئول نشوی، ما مسئول نشو. به همین خاطر می جملات میگم خودت با هم فکر کن که من چی گفتم. بگیرین بخورین بخور. پس این فرق بینش ببین که از کجاست. قرآن کریم به ما هدایت میدهد و رتل القرآن ترتیلا. قرآن به ترتیب و ادای مخرج عربی باید خوانده شود. پس از این خاطر اینمی است که جهالت تاریکی است. جهالت تاریکی است، در تاریکی انفجار است، در تاریکی پایت سری تبر تیز میره، در داخل تنور میره، تنوری که هنوز زغال داره و آتش نداره، در هر مصیبتی که بگویی در تاریکی میری. پس اینمی جهالت نامش تاریکی است. برو به طرف نور که او عبارت از علم